سلام به دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. بریم با اسکواد فایت بدیم ببینین مغز بازی خوبه برای فایت با اسکواد. اول از همه باید تمرکز کنید رو بازیتون که میخواید چیکار کنید، از مغز بازیتون استفاده کنید. اگر از مغز بازی استفاده کنید حتی به کلاس بازی هم احتیاج نداره. میبینید اول من اسکواد درگیر نت میکنم، 2 کیل ازشون میگیرم، میرم برای فایت های بعدی با اسکواد. دیگه میدونم یه اسکواد ریخته به هم، دست پاشو گم کرده، پس راششون رو میدم. اینجا بوم اسموک داره این طرف، من خودم رو درگیر این نمی کنم، میرم برای زدن نفر سومش. داره فرار میکنم، نمیتونم بزنمش پس ولش میکنم، میرم راشو بالایی بدم. اینجا چون که رش شدم میدونستم این راشو میده، پس زودتر تیر رو گرفتم روش. تمام، یه اسکواد درگیر شدیم. نفر سوم زدیم، مون نفر چهارم. نفر چهار منتظر میمونیم بیاد یه بلند کنه که ریوایو شد. این دیگه نمیره لابی. خداحافظ، ما بریم زون.